یو گایز رفقا، چطورین؟ خوش اومدید به کانال زدار سیکس گال. امروز اومدم با یه ویدیو خیلی خفن. تو این ویدیو قرار بهتون چند تا از بک‌گراندهای خیلی خفن رو بهتون معرفی کنم. حالا وسط ویدیو براتون با یه آهنگ ملو بک‌گراند رو بهتون نشون میدم و اگه دوست داشتین پکش داخل تلگرامم میذارم. حالا تا آخر ویدیو حتما تماشا کنید. پکش رمز داره و اون رمز رو داخل اون پکه که فکر کنم فایلش، حالا نمیدونم اون اسم فایلش نمیدونم دیگه، حالا براتون درست میکنم. اون رمز رو داخل اون فایل وارد میکنیم و تمام بک‌گراندهای خفن رو میتونید برین دانلود کنین دیگه. پس حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشین. برای مطالعه کردن از من حتما این ویدیو رو لایک کنین، چنل رو سابسکرایب کنین، زنگوله روی آل بذارین تا از هر ویدیویی که من گذاشتم یوتیوب برای شما نوتیفیکیشن بفرسته و این نفری باشین که ویدیو رو تماشا میکنین. بعد رفیقاتون حتما این ویدیو رو بفرستین تا اونام از این پک‌های بک‌گراند خفن با خبر بشن و بتونن دانلودش کنن. و هر سایر نظری که داشتیم حتما کامنت بذارید. من سعی میکنم به تمام کامنتاتون جواب بدم دیگه. چیز خاصی دیگه باقی نمیمونه. بیا معطلی بزن بریم سراغ ویدیو. Let's fucking go. You can save your alibi. I already know you lied. Oh no, no, don't even try. Watch the flame in me ignite. You didn't wanna walk the plank. But then ready or not it came. Baby, it was dark, it was hard to see. And that's when a spark lit inside of me. Oh, I was lost from reverie. One day you will see what you made of me, what's inside of me. Oh, one day you will see I found my inner peace. You are release in the dead of night. In the dead of night. Baby, when you say I die, you know it's an eye for eye. Feel the energy align in the dead of night. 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 And one day you will see what you made of me, what's inside of me. Oh, and one day you will see I found my inner beast, and you watch it release.
خب رفقا، اینم از این ویدیو خفن ما بود. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما این ویدیو رو لایک کنید، کانال من سابسکرایب کنید، زنگوله روی آل بزنید تا از این هر ویدیویی که من گذاشتم یوتیوب برای شما نوتیفیکیشن بفرسته و اولین نفری باشین که اون ویدیو رو تماشا میکنید. بعد رفیقاتون حتما این ویدیو رو بفرستین تا اونا از این بک‌گراندهای خفن لذت کافی ببرن و بتونن دانلودش کنن. و هر سایر نظری که داشتین حتما کامنت بذارید، من سعی میکنم به تمام کامنتاتون جواب بدم دیگه چیز خاصی دیگه واقعا نمیمونه. فقط راستی اگه ویدیوی هوش مصنوعی علاقه دارین، پلیلیستش این بالا سمت چپ یا راست براتون میذارم و با یک کلیک کردن میتونید تمام ویدیویی که در مورد هوش مصنوعی ساختم رو تماشا کنید. و اگه به ویدیوهای گیمینگ علاقه دارین، کانال دوم خودم داخل دیسکریپشن براتون میذارم یا این بالا سمت چپ یا راست براتون هم میذارم دیگه. اسمش هم زد6 گیمینگ، داخل یوتیوب هم سرچ کنین براتون بالا میاره دیگه. دمتون گرم، اونجا از من حمایت کنین و دیگه چیز خاصی دیگه واقعا نمیمونه. تا ویدیو بعدی شما رو به خدای بزرگوار میسپارم و پیس اوت. Got a monster inside of me, you better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy. To be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored. Loves the blood and gore, always wanting more. Freedom from the source.